یه منطقه. سلام دوستای عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. قبل از هر کاری خواهش میکنم که ما رو لایک کنید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. نظرات خودتون رو هم در کامنت ها برای ما بنویسید. امروز اومدیم شمالی ترین نقطه تهران، توچال. با وجود اینکه قیمت دلار داره روز به روز بالا میره، اما مردم از تفریحات خودشون نمیزنن و اینجا حتی شلوغ‌تر از روزهای دیگه هم بوده. حتما یه سری به اینجا بزنید، از تفریحاتش لذت ببرید. من خودم سقوط آزاد رو اینجا تجربه کردم، واقعا پر از آدرنالین و هیجان بود که در ادامه ویدیوشم براتون گذاشتم. امیدوارم که از این ویدیو لذت ببرید. یادتون نره که ما رو لایک و سابسکرایب کنید و برای ما کامنت بذارید. یه منطقه. مترو یادم رفت.
قبول نداشتم. هر کشوری بود. مثلا حالت ترشک لواشک باسی همه مسافرت بودن.
لواشک بازی تشریف بیارید مهمان رو باشید بفرمایید خانم آقایون سلام بفرمایید ترشک لواشک فاسیل داداش دلت میاد این فاسیل رو رشی یه داداش یه برای آسی ببر نه کلا کمپایر رو زنگ دوم سلام علیک. جیب جلوییه پیش هم